بهتر از گوشت. چرا من از دستور پخت نخود خبر نداشتم؟ سلام به همه دوستان خوبم. بریم با هم یه غذای خوشمزه دیگه درست کنیم. مواد لازم: نخود پخته 2 پیمانه، تخم مرغ 2 عدد. حالا 2 تخم مرغمون رو به موادمون اضافه میکنیم و بعد با میکسر یا گوشت‌گیر برقی همین موادمون رو با هم پوره میکنیم. پیاز 1 عدد. یه دونه پیازمون رو با رنده درشت رنده میکنیم و بعد با فشار دست آب اضافه پیازمون رو میگیریم طوری که سعی میکنیم هیچ آبی باقی نمونه و پیازمون رو به موادمون اضافه میکنیم. آرد به اندازه 6 قاشق، نمک، فلفل سیاه، پاپریکا، سماق، آویشن به اندازه نصف قاشق به موادمون اضافه میکنیم. بیکینگ پودر 1 قاشق غذاخوری یا 10 گرم. سبزی شوید خشک 1 قاشق غذاخوری اضافه میکنیم و همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. دوستان عزیزم با لایک و سابسکرایب کردم باعث میشین که من انگیزه بیشتری بگیرم. خیلی ممنونم ازتون. زمانی که موادمون رو ورز دادیم، حالا کف دست ها یا قالبمون رو با آب مرطوب میکنیم و به اندازه 1 قاشق از مایه رو داخل قالب میزنیم. دقت کنید که این مرحله رو برای تک تک مراحل انجام بدید، یعنی هر بار دستتون یا قالب رو با آب خیس کنید. داخل تاب مقدار روغن میریزیم و بعد قالب های آماده شدهمون رو داخل تاب سرخ میکنیم، البته با حرارت متوسط. بعد از اینکه یک سمتش پخته شد، سمت دوم هم اجازه میدیم که سرخ بشه و هر دو طرف کاملا پخته بشه. خوشمزه ما آماده است. نوش جان. یک دستورالعمل خوشمزه و آسون، یعنی هرچی از خوشمزگی و ترده این غذا من بگم کم گفتم. عطر و طعمش که دیگه بماند واقعا. بار امتحانش کنین عاشقش میشین. من از سس فلفل استفاده کردم، شما میتونین با ماست و شوید هم تستش کنین. اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. عضویت تو این کانال کاملا رایگانه و نیاز به هیچ پرداختی نیست. پس این فرصت طلایی رو از دست ندین و مشترک بشین. اگر از ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید و نظرتون رو به من بگین. ممنون میشم که حتما ویدیو رو لایک کنید. از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین متشکرم. پیشنهادهای جدید رو براتون بالای ویدیو پین میکنم که میتونید ببینید و لذت ببرید. لطفا زنگوله رو روشن کنید که اولین نفر فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.